هی همینطور که یه روز خواب بودم، آره من توی زمستون از پنکه استفاده میکنم، مشکلی داره؟ بگذاریم، مثل همیشه خواب بودم و یهو یه نامه برام اومد. این دیگه چیه؟ برای همین کنجکاو شدم ببینم این کارت مال چیه و فهمیدم برای سریالی به نام اسکوید گیمه و دیدم همه یوتیوبرها ازش یه سری ویدیو ساخته بودن، مثل همین گفتم خب منم یه ویدیو میسازم، ولی دوست ندارم مثل همه اونا تو شیرینی یا فقط درست کنم. در نتیجه تصمیم گرفتم که خودم شبیه این دختر چینی کره شمالی جنوبیه بکنم که ادیت این ویدیو خیلی قراره طول بکشه، پس ویدیو لایک کنین و بریم شروع کنیم. هویونگ جون بخوایم در بیاریم قیافشو چجوری میشه؟ قراره از روی این عکس من خودم رو درست بکنم. زیاد شباهت اونقدری نداریم، دماغش کوچولوه، یه خورده پهن‌تر مال منه که میشه درستش کرد، زیاد چشاش سیاه‌تره، پلکش انگار وصله، میدونی پلک نداره، انگار مثلا نمیدونم چجوری باید بدون پلک شبیه کره یا خودم دارم، ولی How to make her eyes look like Koreans. کسی که مثلا فقیرند خیلی چروک و اینجور چیزا دارن، یا مثلا خیلی زیر چششون سیاهه، یا مثلا حالا چیزای مختلف، ولی خب توی این فیلم به اون صورت اینو رعایت نکردم، یه سوپر مدل کره‌ای آوردن زیر چششو سیاه کردن. خب غالباً یه کسی که پول نداره نمیتونه اینقدر خوشگل باشه. تمام سعیمو دارم میکنم این خطی که انگار پلک دارم و بپوشونم. اون گریمورای حرفه‌ای که دارن الان منو میبینن دارن خودکشی میکنن. خب خیلی شبیه دیوونه ها شدم، ولی فکر کنم پوینتش همینه این قضیه. پس اینجای چشممو یه دونه از این قرمزی ها میزنم و اینجاشو و یه کوچولو اینجا میزنم، خیلی کم. A few moments later. اولین کاری که باید بکنم اونه که یه چتری خیلی ملو، یعنی خیلی نازک میخواد، بخواد اینکه چتری خودش خیلی نازکه، خیلی کم، خیلی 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 کم. دیگه از کج برداشتم، یه لحظه اجازه بدید به من، حالا فکرم اوکیه دیگه، حالا نمیخوام یه چتری بزنم که، میخوام یه خورده پایینش رو باقی بزنم. خب سیمش هم همجور میذارم باشه و نرم. خب همونجور که خواستم در اومد. خب حالا موها رو میگیریم. دین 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 درن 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 درن. وای این دختری سعی داره میکنه خودشو شبیه این کنه، با چه اعتماد به نفسی، خیلی خوشگله، خودشو با یه سوپر مدل کره‌ای داره مقایسه میکنه با اون قیافش. خب اینو موامو اگه من خیلی اینجوری بکنم، خب بعد اینجوری بکنم، یه چیزایی میزنه ازش بیرون که به نظر میاد موهای طبیعی خودم مثلا کوتاهه. یه دونه گوله میبندیم اون پشت و سعی میکنیم حالا که موها رو درست در بیاریم. زیاد راضی نبودم، برای همین چراغا رو خاموش کردم، بیشتر روی میکاپم کار کردم. یه عکس از خودم گرفتم و گذاشتمش توی فتوشاپ و شد این. خب برای درست کردن این شیرینیه تحقیق کردم، فقط همینجوری قند رو میریزن، آب میکنن، بعد توش بیکینگ پودر میریزن. بیکینگ پودر با بیکینگ سودا فرقی داره؟ نه همون. توی این ظرفمون من توی شکر بیشتر قند استفاده میکنم، شکر رو اون صورت استفاده نمیکنیم، فرقی نداره دیگه. هیچ فرقی نداره. آرد داره؟ ها؟ آرد داره؟ فرقی نداره. فقط بیکینگ پودر با شکر؟ چند تا قند میندازم مثلا سی یه دونه، یکی دو تا سه تا چهار تا پنج تا شش تا هفت تا هشت، زیادم هست تازه. زیرشو میخوام باید کم کنم خیلی. نه الان سیاه میشه.
هم بزن. سیرش کمه؟ آره. A few moments later. خیلی کمه واسه اون قالبی که داریم. قالب واسه اون فنجونا رو نشون بده. اون فنجونا رو میخوام استفاده کنم. اینو؟ آره اینو میخوام به عنوان چیز استفاده. چه از اینوری بزنی یعنی تو آره. که قالب بشه خب این یه ذره میخواد دیگه چیزی نمیخواد. آره خب نه نه خب خودش چه بده. البته فکر کنم شلتر هم میشه دیگه از این دیگه. ایشو شکلات. شیرینی مرگ اینو بخوری دیگه نمیخواد بری تو اون گیم بازی اسکوید گیم. نون باگت سرخ کردیم اونجوری میچسبه به هم دیگه بعدش شروع میکنه آب شدن. همونجور که آب شد باید ورش داری دیگه نمونه. آره دستم شکست. دست رو لعملش نمیشته اینقدر هم بزنیم تا جونتون در آخه. آخه مثلا تو فیلم ویدیوهای مال خودم مثلا اون کره‌ایاشون که درست میکنن چون غذای خیابونیه و از این غذاییه که مثلا توی پایین شهرشون مثلا میفروشن چون که غذای ارزونی هم هست. یارو خیلی راحت میریختش تو ملاقه و همینجور راحت هم میزد آب میشد راحت همونو میریخت روی کاغذ. گفتم خب خیلی آسونه دیگه. میریزم اونم قالبه رو میذارم روش ایزی. از اونجایی که نیم ساعت داشتم فقط هم میزدم و حواسم به شیرینی بود یادم رفت بپرسم که به نظرتون ترسناکترین مرحله اسکوید گیم کدوم بود؟ بازی شماره 1 دختره که چشم میذاشت با اون قیافه اکبریش. بازی شماره 2 این شیرینیه که باید جداش میکردیم. بازی شماره 3 تناب کشی که به نظرم خیلی راحته چون من خیلی قویم میدونی. بازی شماره 4 تیله بازی که هیچ وقت توش خوب نبودم. 5 پریدن روی شیشه که واقعا به نظرم واقعا ترسناک بود. بازی شماره 6 ماهی مرکب که هنوزم نفهمیدم چه جوریه بازیش. به شخصه به نظرم مرحله که باید میپریدیم روی شیشه خیلی ترسناک بود چون هم از ارتفاع خیلی میترسم و اصلا نمیتونم بپرم. پر تنها سوالی که پیش میاد اون وسط خالی بود. ارون میلام خیلی راحت میشودی رد بشی. چرا کسی از اون وسط توی کامنت ها بنویسین که به نظرتون سخت ترین مرحله کدوم بود. آب یعنی توش نمیزنه شو همجور باید بزنی. آه داره ببین مایه میشه. الان از این چیزا آها مایه شد. اوی همین داغ داغ باید اسلیکانه رو بزنی؟ نمیدونم که بگیره. آره؟ خودش گرده الان چه بزن باید شیچه رو بخوایی بزنی؟ نه دیگه باید از وسطش این رو جدا بکنی. آه باید شکنه اینه. آه باید مثل آب نبات سفت. خب بذار میخوره باشه ها؟ آره بلش کن همونجور. حس قدرت دارم. هرچند شنیده بودم که مثلا باید موقعی که داری هم میزنی این بیکینگ پودر رو که میریزی دیدی بیکینگ پودر رو ریختیم سریع آب شد. خب غیر از اون باید هی هم بزنی که کف حالت قهوه طور بگیره موقعی که داری میریزی ولی خب من نذاشتم اونجوری بشه. حالا ببینیم چطوری در میاد. بر نمیاد کلا نگو چسبید. بله آخ ازش یه چیز درست شد آب نباتی استخوانی. خلاصه مرسی که ویدیو رو دیدیم. مثلا هم کامنت بذارین که کدوم مرحلهش به نظرتون بدتر بود و شخصیت مورد علاقتون هم مثلا بنویسین و بای.